امروز قراره یک رو مولتی داخل کال آف بریم. لایک ساب یادت نره. چطور خیلی خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو قراره که بریم دوئل مولتی بریم و از اونجایی که میدونیم من داشتم واسه رکورد آماده میکردم که دیگه گان کشیدم. الانم جز کشتن خودم چیزی ندارم. بکشیم دیگه خودمونو. راستی سنسرم یادم رفت تغییر بدم کنم. اینجا هم خرابه. بیسیک اوکی شدن. الان منتظر میشیم که رسپان بشیم. بله دوستان، من رکورد رو گذاشتم روی فقط میکروفون، برای همین فکر نکنم صدای سیستم بیاد دیگه. ما رو بخشید. ای بابا اوکی الان دیگه اوکی. خب ببینیم که چی میشه. اگر خوشتون اومد لایک و سابسکرایب بهتر کنید و همین دیگه ازتون نمیخوام. به خدایی نگاه کنید. باید اگه یکی رو زدید باید سری فرار کنید، چون اون یکی 100% شما رو میزنه. چون وقتی یکی رو میزنید یه لحظه وای میسید. به جناب تی اوکی ابلیس خوشم اومد. از وقتی در و دیوارم بزنید میخوره. ای جان چقدر زدم من. ها بردیم. به تیم قوی. عالی تیم عالی. خب ببینیم آخرش کی میبره. جون چی زدم بچه؟ دید گفتم از پشت دیوار بزنید، بعضی وقتا میخوره. این وضعیت درست نیست آقا. دید یه لحظه وای میسید، یه لحظه غفلت یا اون پشیمانی. چند تا کیل داریم تا الان؟ 4 تا. بابا صدر جدول بنازم. اونا هم 4 نفرن. یکی یارای ما باید لف بده. قطعا که من لف نمیدم، دارم ویدیو میگیرم براتون، ولی اگر میشد لف میدادم. آقای مردی برو لابی اسمای خیلی مزخرفی میذارن. آجی نمیدونم اونا ضعیفن یا اینکه تعدادشون کمه. حالا نمیدونم جریانش چیه. نمیدونم دقیقا چرا همش داریم ما میبریم. آخه راند اولی خودشون گرفتن دیگه. نمیدونم قطعا به خاطر تعدادشونه. راند اولی خودشون گرفتن. خب یکی رو زدم. آقای گاد نفهمیدم. گاد پاور فکر کنم. گاد پاور. خدا رو شکر که یارم هم لفت. الان من چیکار کنم؟ خوبه. خب تا اینجا که فعلا خوب داریم پیش میریم. چند تا کیل داریم؟ 5 تا. بخاطر اینکه زیاد دد شدم، کشته شدم، الان من داخل دوم جدولم. نه خوبه. گفتم یه لحظه که یارمون اکی 4-3 میشه. اشکال نداره، برنده ماییم. خب نمیدونم بریم بمبو بکنیم. نه خیر. نه الان موقعش نیست. یهو در میام برامون. میس خیلی زیاد میس میدم من. خیلی چیه؟
این پلیری که میسنه پلیر نیست واقعا. Thank you very much که اینو به بنده تذکر دادید. باید یه نفر میس بده، یعنی بهترین پلیر هم دیدم میس میده. ویدیو اول حمایت میخوام. من از ویدیو اول داش امین اینفرنو رویه گرفتم اومدم دارم براتون ویدیو میذارم، چون دیدم از کجا به کجا پیشرفت کردم، به خاطر همین اومدم داخل یوتیوب دارم براتون تولید محتوا میکنم. بریم. آخه دمیج چرا دمیج؟ چرا نمیفهمم چرا دمیج؟ میدونی چرا؟ نباید بشه. ای جان نمیفهمم چرا دمیج شد تو جای کوچیک دیگه. دمیج آخه دمیج تو جای کوچیک مگه داریم؟ دمیج یه رانده دیگه، یه رانده بزنید یه رانده بزنید تمومش کنید. این آخر کیو نشون میده؟ من که نیستم، من پشمام ماجی، اصلا انتظار نداشتم خودم باشم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر خوشتون اومد لایک سابسکرایب بهتر کنید، زنگوله رو بزنید و بذارید روی آل تا اگر ویدیو جدیدی آپلود کردیم بیاید و نگاه بکنید. دوستان من قبل از اینکه بیام تولید محتوا رو شروع بکنم اول رفتم ویدیو امین اینفرنو رو نگاه کردم، دیدم از کجا به کجا رسیده و پیشرفت کرده. منم گفتم بیام شروع کنم، شاید به یه جای رسیدم، کسب درآمد کنیم و اینا. به حمایت شما نیاز دارم. اگر خوشتون اومد لایک و سابسکرایب بهتر کنید تا ویدیو